راجع به اولوالامر امکان ندارد که معصوم نباشد. چرا؟ برای خاطر اینکه قبل از اون آیه به این صورت داره شروع میشه. قبل از اینکه به اولوالامرش برسیم اطیعوا الله و اطیعوا الرسول هست. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. حتما اولوالامر در اینجا باید معصوم باشه. نمیتونه آدمای عادی باشه، نمیتونه مثلا حکام، مثلا حتی علما، حتی فقها. اولوالامر شامل اینا نمیشه. اولوالامر در اینجا قطعا باید معصوم باشه. چرا؟ از روایات که بگذریم من دارم میگم، برای خاطر اینکه اینجا واژه اطیعوا اومده. ببینید 2 بار اطیعوا در این آیه تکرار شده. دوستانم اگر این آیه رو نشون بدن خیلی ممنون میشیم. اطیعوا الله اولا میگه از خدا اطاعت بکنید. خب اطاعت از خدا اطاعت مطلق است، هیچ شرط و قیدی ندارد. نمیگه ور رسول، یه اطیعوی دیگر رو هم میاره. با اینکه از نگاه ادبی و عربی وقتی که شما میگی اطیعوا الله بقیه رو میتونی عطف بکنی، بگی اطیعوا الله ور رسول و اولی الامر، با یک اطیعو همه اینا رو بیاری. اما این کار رو نکرد. 2 تا اطیعو در این آیه اومده، یکی اطیعوا الله، دوباره برای رسول یک اطیعوی دیگر اومد. چرا؟ برای اینکه میخواد بگه بین این 2 اطاعت فرق است. اطاعت اول اطاعت از خدا یک اطاعت ذاتی است، یک اطاعت اصیل، اما اطاعت از رسول به امر خداست. خوب عنایت کردی؟ بله. لذا اطیعوی دوم تکرار شد برای خاطر اینکه این اطیعو با اون اطیعو یا این اطاعت با اون اطاعت از این جهت یکی اصیل ذاتیه، یکی دیگه به امر خداونده و وامدارانه است. اطیعوا الرسول. اما بعد از اینکه اطیعوا الرسول رو گفت، آیا برای اولوالامر یک اطیعوی دیگر هم آورد؟ خوب عنایت بکنید. بله. اگر اولوالامر در این جهت وزان اطاعتشون وزان رسول نباشه باید چیکار میکرد؟ یک اطیعوی سوم هم می آورد. چرا؟ برای خاطر اینکه میخواد بگه این باز اطاعتش یه طبقه پایین تر است، اما در همون طبقه از اطاعت رسول اطاعت از اولوالامر رو آورد. پس این اولوالامر باید وزانش وزان رسول باشه در اسمت. اطیعوا الرسول رو هم که آورد مطلق آورد، یعنی هیچ قیدی نداره. نگفت اطیعوا الرسول فی الشریعه، مثلا اطیعوا الرسول در مثلا ابلاغ دینش، نه، به طور مطلق. ببینید افرادی مثل فخر رازی که از علمای اهل سنتن میگن این اطیعوا الرسول و اولوالامر معناش این است که پس معلومه که رسول معصوم است و اولوالامر هم معصوم است. چرا معصوم است؟ برای خاطر اینکه به طور مطلق داره میگه که چی؟ اطاعت بکن. اگر معصوم نباشد، اگر رسول یا اولوالامری که در وزان او با یک واو عطف شده و با یک اطیعو رو هر 2 در واقع قرار گرفته، اگر معصوم نباشد معناش این است که خداوند امر کرده به اطاعت کسانی که جایز الخطا هستند. پس معناش این می شود که خداوند امر کرده به اطاعت از خطا و خدا هرگز این کار را نمی کنه. در جاهای دیگه هم فرمود که شما از عرض کنم که معصیت، نسبت به معصیت اوامری که از پدر و مادرتون میرسه، ولا تطعهما، میگه از پدر و مادر اطاعت نکن. در چی؟ در معصیت. بله. خب اون خدایی که میگه از پدر و مادر اطاعت بکن، فوراً میاد قید میزنه، میگه اطاعتش مقیده. مقید به چیه؟ این است که در یه جای خاص، یعنی در تراز اطاعت از خدا. در این حال میگه که اما اگر این پدر و مادر اگر چنانچه در معصیت خداوند از تو چیزی خواستن، میگه اطاعت نکن. درباره پیغمبر چرا اینو نفرمود؟ برای خاطر اینکه پیغمبر هرگز معصیتی نمی کند و هرگز امر به خطا هم نمی کند. میگه از پیغمبر اطاعت بکن، هر کاری که کرده، هر چه که گفته.
این که میگه از رسول اطاعت بکن، پیروی از رسول فقط در بیان نیست، یعنی در عمل هم از او اطاعت بکن. پس معلومه که رسول ما چیه؟ معصوم است. اولوالامر رو عطف کرده بدون هیچ قیدی، پس معلومه که اولوالامر چیه؟ اولوالامر حتما باید معصوم باشه و الا به طور مطلق خدا امر به اطاعت او نمیکنه. منکم، گفتن که این منکم مثلا با این منکم گاهی میگن که این پس بنابراین معصوم نیست. منکم رسولم منکم است، چون پیغمبرم از جنسی چیه؟ از جنس بشر است. این منکم مال همه است. اولوالامرم از شماست، یعنی من از فرشته براتون نمیگم رسول به معنای فرشته، اولوالامر به معنای فرشته، نه، از جنس خودتون، از جنس خودتون اولوالامر دارید شما. پس معلومه که از جنس بشر، در بین بشر اولوالامر است. خب این فکر کنم کافی باشه.